اولین گفتاری ما باشد سلام، بعد از آن آغاز می یابد کلام. از سلامی ما گوهر ریزد ببین، از سلام ای پیکی آبادی سلام. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه های تلویزیونی سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و ممنونم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی زادروز مبارک مهمان کاشانه های پرفیض شماییم. در این شام زیبا، در این لحظه های فرح بخش، همه آنهایی که در این سنه جشن زادروزی و یا دیگر سنه های فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند، صمیمانه تبریک و مبارکباد میگوییم. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی حسن آغاز میبخشیم آن نفرانی که امروز جشن زادروزی دارند. باعث سرور و شادی و تبریکات و تهنیت است که در این سنه دوسترویک خاندان رامین جان خورشید جان از دهه ورزکنده جماعت دهاتی لایق شیرالی جشن زادروزی دارند. رامین جان دوسترویک، شما را با بهار 6 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند پدرتان خورشید جان، مادرتان مبارک، خواهرتان نادیربانا، بابایتان فاضل جان، بیبیهایتان مرحبا، مصور، عمکهایتان اهل دین، حسن دین، خالهایتان محستی، تنزیله، تقاهایتان کامران شاه، عجم و کلی پیوندان و نزدیکان، خویش و تباران و اهل خانواده صمیمانه تبریک گفته برایتان سلامتی، عمری دراز بی خزان، طالع بلند و تمام خوشی های عالم را آرزو نموده چنین میگویند. پسرم رامین جان، 6 سالگی بهارت را با صد امید و آرزوهای نیک تبریک و تهنیت میگوییم و گفتنیم که پسرم رامین جان، ارزی این است که در صحنه عمر خوش و خوشروز و خوش اقبال و خوشندیش شوی. ارزی این است که خوش وقت شوی، در دل آدمیان صاحب یک تخت شوی. پسرم کاش که در زندگی کامران شوی، پدری چند پسری عاقل و نامدار شوی. زادروزت مبارک باشد، آسایش عمر ما شماید، در رشته مهر ما وفاید، در هر نفس شما با ماید، در دیده و دل همیشه جاید. زادروز مبارک باشد. جان و دل من فدای نام پسرم، شهد دو جهان شود بکام پسرم. رامین جانم، پسری عزیزم، آرامی خاطرم، پشت و پناهم، صاحب خانه و در، تسکین قلبم. این روز برایم روزی فراموش ناپذیر است که امروز به سن 6 قدم نهادی و این روز را برایت تبریک گفته از درگاه یزدان پاک تنصیحتی و خانه آبادی، سلامتی و پیروزی و خوشروزی های زندگی را آرزو دارم. بگذار یک شخصیت بزرگ به وایه برسی و نامبرداری والدین و اهل اولاد بگردی. زادروزی نکه مبارک باشد. رامین جان، جمله مولودت مبارک، همان رخسار خوشنودت مبارک، تمامی خانواده بر تو گویند رامین جان روزی زادروزت مبارک. گلی زیبنده ایامی زادروز مبارک بادد این مولود این روز. نبینی در دو عالم در دو غم را، سعادت خواهیم هم بخت فیروز. زادروز مبارک باشد. رامین جان، گلی سه برگ پایندازی پایت، همه خوشی های دنیا برایت. بخواهیم بر تو عمری سعدیانه، بخواهیم جان و دل را شادیانه. زادروز مبارک باشد. رامین جان، شما را ما نیز کارمندان صدا و سیما تبریک و تهنیت میگوییم. برایتان تمام خوشی های رنگین کودکانه را آرزو داریم. خواهیم مثل سعدی 100 سال عمر ببینی،
از دامن امیدت گلدسته ها بیچینی. تو را آرزو داریم دولت و گنج، ببینی 100 سال عمر بی درد و بی رنج. رامین جان، به ششک رسیده گلفشان باشی، در کشور مهر ماه دوران باشی. زادروزی نکو مبارک باشد که بهترین آرزو و نیت‌های نیک والدینتان عملی بگردد و همیشه شاداب و شادکام بمانید. زادروز مبارک باشد. رامین جان، آرزومندیم که شاه بیت غزل باشد. بخوان زندگانی بهتر از قند و عسل باشد. زادروز مبارک باشد. شکر آبی چشم ساران میکنیم، شکر دشت و که ساران میکنیم، شکر نان و خاک میگوییم مدام، شکر نامی پاکی یزدان میکنیم. شکر میکنیم که چنین لحظه ها را در حلقه پیوندان و نزدیکان و اهل خانواده با هم میبینیم و جشن میگیریم. زادروزی نکو برای همه صاحب جشنان عزیز ما مبارک باشد. میدونید دنیای بدون لبخند، بدون خرسندی و شادی مثل آسمان بدون خورشید است. پس آرزو میکنیم هر لحظه تان، هر روزتان پر از لبخند، شادی و سرور و لحظه های خوش و خاطرمان باشد. مولانا جلال الدین رومی میگوید تا در طلب گوهر کانی، تا در هوس لقمه نانی. این نکته رمز اگر بدانی، هر چیز که در جستن آنی باشد که هر چی که طلب و آرزو و نیت‌های نیک دارد خداوند جامعه عمل بپیشاند. آره، همه آرزوهای ما عملی شوندند، فقط به این شرط که ذهن را تربیت کنیم تا باور کند که تنها دلیل نرسیدن به آرزوهای بزرگ باورهای محدود و منفی ذهن است. پس آرزو میکنیم به همه آرزوی و مقصودهای نیکتان برسید. با همین تمنیات های نیک بینندگان عزیز و ارجمند اینجا می رسیم به پایان برنامه. با شما بودیم راوی برنامه دلافروز حفیظ، تنظیمگر شهباز قربانوف. سلامت باشد.